دوخت مچی به روش بازاری باید ما چیکار کنیم؟ خب حدوداً مچیمون رو 27 در میاریم. خب یه سان از اینجا جا دوخت میذاریم، یه سانت هم از اینجا. بعد نصفش میکنیم، اتوش میکنیم از روی خط اتو شده. مثلا ما اگه میخوایم مچیمون بالفرض 5 باشه 6 باشه هر چی که باشه یه سانت باید بیشتر بگیریم. خب یعنی نگاه 5 یه سانت بیشتر گرفتن، این لبر تا میدیم، این لبر هم تا نمیدیم. بعد این تکه رو به طرف لای چسب زده اتو میکنیم. خب بعد که برعکسش کردیم، خب گوشه ها رو که در آوردیم این تو آستینمونه. خب ما سردوز دادیم، تمیزکاریاش انجام دادیم. حالا این قسمتی که چیزه وصل میشه لای چسب نداره، قسمتی که لای چسب نداره رو به داخل آستین سنجاق میزنیم. اول آخرش سنجاق میزنیم، هرچی که موند چین میدیم. حالا دیگه او دیگه دست خودتونه، چین سوزنی بده یا چینه دستی. حالا به چه روشی چین میدیم؟ نگاه الان جلو آستینه. خب بعضیا چیناشونو به پشت میخوابونن، بعضیا به جلوی متفاوته. حالا ما میخوایم از جلو به پشت بخوابه چینمون. خب دوباره یه چین هم اینجا میدیم. حوزم فکر کنم 3 تا چین بتونیم بدیم، 3-4 تا. بعد که سنجاق زدیم شروع میکنیم از این لبه دوخت زدن. 1 سانت میدوزیمش.